السلام علیکم ناظرین، باری شما را در اسپین کاریز ببرم. دیدی اسپین کاریز کنی بیست اسپین کاریز. نه نمیتا پیش باری؟ نه تر از پیش. به اسپین کاریز خوش آمدید شما را، تمام شما خوش آمدید. اینی است اسپین کاریز. و بسیار مردم هم ده برای دید اسپین کاریز. او یعنی گروبم گروبی از رگو است، غزل فارسی اشتن تو گروبی از رگو است آقای مرزا. آن زوم کده نشان بیدم شما را، غزل فارسی اشتنی نه اینا هم قماخیلی از مو هستن. اسپین کاریز کویتا. اون جنو گاڑی زیاد پیش امداد تو مابین گل دوب شده یعنی گاڑی اون دا غضب مندن و گاڑی را کوشش مونه که عبور کنی. پیش امدا مابین گل وانا بور کد گاڑی را از مابین گل. امی پار سال که زیاد بارش کرد اینجم پیش رفته نمیتونی گیل است زیاد توقن من گرنین زیاد گیل است ماشالله. پار سال زیاد بارش کرد اینجی هم آو زیاد شدد غالب ماشالله آو زیاده مگه ایلا با آو کم شده. پیش ایلا با جنگل است. السلام علیکم. و علیکم السلام. مرزا ماما چی الاول؟ تشکر آقا. الطاف حسین خوب هستین؟ الحمدلله. جان شمجور بخیرین؟ شکر. کجا چکر بر شدین نکی؟ والا با جایشم جایشم خالی مو میزم دیگه دفع شما را میری. ما خود مامم دوم همزو خوب ویدیوشم جور بنوم. تو
ما شمور پیچه کده نمین جمادم شمور فالو کده پیچه کده نمین جم دوم ما خود رسندوم تو ها اسپین کاریزم دین چطور جای اسپین کاریز بهترین هوای خنک بسیار خنک هوا میچیله نه شوقین است دیگه موقعی پای جگه بیشن بگاهی روز بسیار خوبصورت جای و تازه هوای خنک بسیار زبردست بسیار خنک هوا میچیله سکون جای بسیار پرسکون جای است بسیار زبردست پیکنیک پوینت است برای فامیلی هم فامیلی آن باین گلاس بیشن هوا خنک کوئی جا دی روزا دیگه بله 40 سانتیگراد نتیجه خوب بهترین هوای خنک دلانکی مو انت د گرمی ششته نه د گرمی ششته لیکن گرمی محسوس نمونه چرا ازی خاطر کی بسیار خنک هوا چلیده رही است بهترین هوای بهترین دیگه ناظرین جایشم خالیه هر کس کی شوقین پیکنیک است بسیار زبردست پیکنیک پوینت است بسیار خنک هوا میچیله دایی امروز چند تاریخ است امروز است 25 جون 25 جون 2023 روز هفته نستم روز هفته چای آوردن کدام چای سیاه چای شیر چای چای سوز داریم خب شیر چای داریم سلا نزدین مرا والا باید ما خود ما باید بگم شما را باید جای شما خالی باید همون تا که در اردو مگه بین بلای میمان بگی تو بین بلای میمان استه نه یار بلایم نی بیا ما که نمیتر بین بلای مایم یک دفعه چانک ظاهر مشم همون تا که دلمدار روड روی بروی مسجد ولیه سر نه بالوی اسپیتال صاحب زمان یک دن اچانک اوچاله اچانک اوچاله است کسی که اچانک چای خوردنی است ده او اچانک اوچال بوره لازم مم اچانک آمدم ده اینجا مم چای اچانک خوردنی استم شما اچانک برای اسم چای بندازین ٹھیک ہے نا یک دفعه چانک چای بندازین اچانک پیش کن بگینه نه چای که ما من تا ایران شونم نو نه اسپین کاریز کویتا ماشاءالله بسیار خنک هوا چلیده رही است مو دای مای جون داینجی یعنی د گرمی ششته لیکن محسوس نمونه که مو د گرمی ششته ازی خاطر که بسیار خنک هوا چلیده رही است یعنی مردم هم زیاد آمدن ما محسوس منم که شما یخ کده زود استعاره مخته گرفتین کویتا بقد سیبی وری یخ بود از سیبی پر شدین ده زیارت هم دین تنده زیارت تنده زیارت وریه پروگرام جور کن بخیر ده یک کس بوری زیارت بوری تنده زیارت نه بوری زیارت دیگه بشرطی که مار دعوت بیدین دیگه اگه دعوت ندادینم ما اچانک میرسیم بس اونمون چی فهمیدی؟ ما یک دفعه اچانک میرسیم ویدیویشم جور منو نمیتر ما بین یوتیوب میندازم بس نمیتر ویدیوی خوشمام توق میتنین ما بین یوتیوب
یه نه میمانم ده یه نه میمانم ده یه نه بیسکیت دادی آها بیچاره چی گوشنا میمانه بیسکیت خورد یار آقا الطاف ماشالله الطاف حسینه یه نه بیسکیت خودتو نمخریر میدی میمانه میدی ماشالله تو بیسکیت مخره چرا در اینجی دیگه ای بیچاره را چی میلاو موشه در اینجی چی هسته که بخوره در اینجی اون چی خوشحال شده اون دومه شورده در راییه اون خوشحال شده آقا الطاف حسین یه نه گود یار باز بیسکیت دادی یه نه گود یار ماشالله هسته یکو چیز دیگه میمانه بیدی توخ باز میخواه گوشنای بیچاره اون چی خوش آمد مونه اون خوشحال شده بیسکیت دادی نیره توخ اون یار ماشالله یکو چیزی اضافی است بیدی نمیره بیسکیت یا یکو چیزی دیگه گود یار گود ماشالله اون بیسکیت Nice, this گوشنگی در کراچی که رفتنی ماما یمو سگدیات بنده مو دمانی زیاد که رفتنی یک روزنان خورد نه بدبخت بدرنگو گوشنا اما حیدرآباد که مثلا کراچی که بیسکیت در روی هوا کنچ میکن نان که رفتنی نان خوش کرد روی هوا میکنه سبزی پخته کردن یارم ایسی از ما را ما میره بیدی ایسی از ما را ما می ایوانه بیدی گوشنایا او سیر کرد یعنی بیسکیت نخورد یار تو او نالی آو مخره توشناش ده آو مخره ایوان بیسکیت خشک خورد حالی آو مخره یه نه میرزا ماما اور آمد ماشالله تو اور آمد
مزید هوا خنک شد، موسم خنک شد. دل آدم يتنموش زنجي بال شو دبور ين اورا ماد توخكن رای روزه گرفته اور ماشاءالله چی زبردست سینری، چی زبردست نظاره است.